چطور بچه‌ها درود بر شما. با فرست ایمپرشن و تجربه اولیه من از بالدرز گیت 3. من یه سری حرف تو فرست ایمپرشن زدم، شاید بعضیشون رو تکرار کنم، شاید نه. پس دوست داشتید اونا رو هم گوش بدید، احتمالاً اون تصویر کامل تری باشه حتی تا حرفایی که قراره اینجا بزنم. کلا وقتی یه اثر یه قدم بزرگی برمیداره، مخصوصا یه قدمی که 50 سال شاید هیچ کسی نتونسته برداره و اولین توش و خیلی کارها رو متفاوت میکنه، قطعا یک سری مشکلات جدیدی هیچی مشکلات مخصوص و ریز و درشت برای خودش رو میاره. ولی مهم اینه که توجه کنیم در مرحله اول داره چیکار میکنه، چه مشکلاتی رو حل میکنه، بعد گیر الکی ندیم یا یادمون نره که اپریشییت کنیم اثر رو و ازش لذت ببریم. اتفاقی که برای خود من افتاد از سال 1941 1971 دقیقا یادم نیست، از زمانی که دانجن دراگونز میاد تا الان بازی‌های زیادی سعی کردن یک چیزایی ازش الهام بگیرن. یعنی ما از تیبل تاپ شروع کردیم تا فاینال فانتزی و اسکایریم و اسلاپیفیکیشن کردن یک سری آر پی جی ها تا الان رسیدیم به بالدرز گیت 3، یه آر پی جی درستابی، یه چیز واقعی که یندیه. ببینید اون بخش آر پی جی انگار کلا مفهومش عوض شده و چیزی که بخواد اون تجربه دقیق یا نزدیکترین حالت به دیندی رو رپلیکیت یا تکرار کنه، اصلا به نظر در آوردنش غیر ممکن میومد تو فرم بازی، اما بالاخره شد. اصلا که صرفا ایده نگرفته از دانجن دراگونز، لیترالی بیسان دیندی اولین گیم که تونسته اون حسو در بیاره و این کارو فوق العاده انجام داده. در رابطه با اینکه چی شد اصلا من خودم خریدم و نرفتم چندین سری گفتم، ولی تو این ویدیو هم میگم. بازی تو حالت الی اکسس بود، من یکم بازی کردم، بعد یادمه اون تایمی بودش که یه خبر اومد که تمام دیالوگای مثلا بالدرز گیت 3 موشن کپچر داره و من اصلا این مغزمو منفجر کرده بود. اینطوری بودم که اصلا امکان نداره بازی هم ادعا میکنه دیندیه و من بدون که رفیقی تو زندگیم داشته باشم میتونم دیندی بازی کنم، موشن کپچرم داره، اینجوریه اونجوریه، الی اکسس هم که خوبه، آقا بریم بخریم. من به بچه‌ها گفتم بخریم، به حرف من اعتماد کنید، این قطعا بازی خوبی در میاد، اصلا دیندی نبوده، اینجوریه فلان و بیساره. فکر کنم سرجم 3-4 نفر خرید. از اون 3-4 نفر فقط من بازی کردم که تازه اونم خب چیز بود، یعنی خود منم که بازی کردم، یعنی هممون بازی کردیم، دراپ کرد، چندین سری دراپ کردیم و دراپ هایی که می‌کردم هر دفعه دلایل مختلفی داشت. و یه طرف بازی خیلی طولانیه، از یه طرف به نظر من اسلو استارته و نه اینکه ایمرسیو نیست، ولی اون سطح درگیر کنندگی ذهنی تو اکتیه کم بود برای یک چیزی که من می‌خواستم دنبال کنم، یک سری چیزا. و میدونم همه راجع به گوبلین کمپ صحبت میکنن، ولی من با یه حالتی سراغ گیم میرفتم که نمیگرفت هر دفعه. من این گذشت تا 1 سال بعد و 1 سال بعد ما اینطوری بودیم که اوکی آقا ما کوآپ بریم 3 نفری شروع کردیم، به خاطر اینکه ایلیانتش مشکل داشت نشد، 2 نفری منو ترنم بازی کردیم و هنوز هم باز این اکتیگی رو من زوری رد کردم. یعنی قشنگ اینجوری بودم که نمیتونستم اون لذت کافی رو ببرم. خیلی دلایل مختلفی هم داشت. یعنی الان یه نفر میاد میگه که نه خب من خیلی بازی ایمرسیوه، که خب ایمرسیو اصلا معنی نداره. خب چرا ایمرسیو؟ اون چرا ایمرسیوه همه چی رو کری میکنه. اون چیزی که منو درگیر میکرد اصلا یه موقعایی بود بازی نبود. یعنی مثلا اینجوریام که خب اوت اف دی باکس مثلا ببینم چیکار میتونم میکنم، یه کاری رو فکر میکردم میتونم انجام بدم، نمیتونستم، یهو منو میپاچون. بعد به این فکر نمیکردم که اوکی هنوز نگاه کن 30 تا راه و روش دیگه هست. حالا راجع به این قضیه یه مقدار جلوتر صحبت میکنم، چون این راه و روش‌ها رو در کنار کامبت و این چیزا هم میشه بود. ولی کلا من 2 بار دیگه پلن دارم بالدرز گیت 3 رو بازی کنم. یه بار کاملا رندوم، یه آپشنی داره، وای باورم نمیشه هنوزم اسمش یادم رفته، یه آپشنی داره شما اینو خاموش کنی، احتمالی که تاسا رندوم تر بیفته یا بخواد بهتون مثلا کمک کنه کمتر میشه حتی، و این اون رندوم بودن رو بیشتر میکنه تو بازی. من یه بار اونجوری میخوام برم، یه بارم آقا کاملا ویلن توری بریم ببینیم چیکار میشه کرد. چون کاراکتری که من درست کردم کلا یه مسیر حالت پاسیفیستوری بود و تا اونجا که میشد بخواستم پاسیفیست برم که اصلا نمیشه. بازی قابلیت اینو به تو نمیده که کل بازی رو پاسیفیست بری، به خاطر سیستم ایکس پی و یک سری چیزای مشخصه، چون آقا باید تو انمی بکشی دیگه، اصلا نکشی عقب میفتی. ولی این دراپ کردنها، اینکه چی شد خریدم نرفتم و چی شد انقدر عقب افتادن اینا بود. ولی فکر کنم تو یوتیوب هم حتی معرفی کرده بودم که آقا بالدرز گیت 3 رو بگیرید، حواستون باشه این اتفاق میفته، میترکونه و ترکون از خیلی فراتر از اون چیزی که من فکر میکردم شد. ولی هر بار میومدم استارت کنم نمیتونست. حالا اونقدر مهم نیست. ببینید بحث کامبت و اینا خیلی چیزا رو میشه چسبون به اون پلی استایل و کل تجربه‌ای که بالدرز در میاره. ترجیح اینه که اگه قراره مثلا حرف من نصفی نیمه گوش بدید بعد کامنت بذارید، این کارو نکنید لطفا، به خاطر اینکه خب اصلا من خود منم میخوام یه تجربه کلی بدم، یه سری چیزا رو کامل توضیح نمیدم و ممکنه یه سری چیزا رو میس بدم، چون تا
اونجا که میشه سعی کردم چیز اضافه ننویسم و حتی یه سری جا سرتیتری فقط نوشتم که تا اونجا که میشه توضیح ندم. هرچند خب فعل بداهه یه سری جا بته خراب میکنه و طولانی تر ها، ولی باز ببینید کامبت ترن بیس. اول اینو بگم، من از اون آدمایی نیستم که بگم اگه ترن بیس نبود بازی موفق تر میشد، بهتر میشد. نه، اصلا بازی همینجوری کار میکنه و تمام فکری که سازنده کرده، مکانیکایی که قرار داده برای اینه که حول محور ترن بیس بچرخه. اینجوریه که اینا مثلا تکنیکال لیمیتیشنه کم آوردن ترن بیسش کردن. نه، اصلا اون بیشتر سوار شدن رو استراتژی، یعنی اینکه یه سری تو واقعا نمیدونی، پنیک میکنی من چیکار کنم، سری میبری تو ترن بیس یه زاوردو میزنی و کار در میاد. ولی این قضیه کامبته بورینگ میتونه باشه به نسبت اینکه چطور بهش نگاه کنی یا چطور باهاش برخورد داشته باشید. مثلا اینطور میتونم بگم به نظر من بالدرز گیت 3 بورینگ ترین حالتش و بیشترین جاهایی که اصلا نشون نمیده چه بازی خفنیه، جایی که تو سطحی ترین حالت ممکن و مثل هر بازی دیگه ای بخواید باهاش بازی کنید. این یعنی چی؟ ببینید یک مسئله هست، من بعداً به خصوص باید روش دست بذارم. زبان ویدیو گیم، زبانی که ما بلدیم، ما گیمرها شکل دیگه یک سری جاها مغزمون ریوایر شده و جور دیگه ای برخورد میکنیم با گیم و با محدودیت های توش از اول انگار آشناییم، میدونیم چیه و یک سری کارا رو کلا امتحان نمیکنیم. یا برعکس، هر کاری شما امتحان میکنی و باعث میشه این هر بازی میری ممکنه مثلا اذیت شی، لذت نبری، بگی چرا من خب ساده ترین کارو نمیتونم انجام بدم و یه جا بالاخره یا گیو اپ میکنی یا فقط اون بازی به خصوص که این اجازه رو بهت میدن تجربه میکنی دیگه. بالدرز گیت 3 یه سری مکانیک هایی داره که بهت قشنگ نشون میده آقا بیا این چیزی که من دارم تو امتحان کن، ببین چه جوری داستان میره جلو. اصلا مکانیک هاش یک سری جاها برای تو داستان میسازه. با همون تاس دی 20 که میندازه میگه که آقا شما اگه فیل شد داستان یه مسیر دیگه میره. دو تا مکانیک داری، اسپیک ویث انیمال، اسپیک ویث دف. خب تو همینا رو امتحان میکنی و یواش یواش فکر میکنی به روش‌های مختلفی که میتونی یک مسیری رو جلو ببری. حالا اگه خب نخوای این کارا رو بکنی و خیلی ساده بخوای برخورد کنی با قضیه، مشخصا بورینگ میشه. و اینکه چقدر انتظار داری، چی تو ذهنته و چطور برخورد میکنی با قضیه. کسی که از قبل با دی آشناست، این میخواد چیزای مختلف رو امتحان کنه، به شدت لذت میبره بازی. اصلا فوق العاده است. یعنی حتی ممکنه تو یک چاله دیگه‌ای بیفته که من افتاده بودم. ببینید اکت یک حتی یک دلایلی که منو اذیت میکرد، مثلا با 50 تا روش مختلف شما میتونستید برید تو همین گوبلین کمپی که همه مثالشو بزنم و اونجا همه رو ببین ببرید، دوست بشید، اصلا هرچی. من اون 50 تا رو همه رو میدیدم ولی انگار اپریشییت نمیکردم، متوجه نمیشدم که خب من این آپشن رو تو بازی دیگه ندارم. دنبال 52می بودم، اصلا دنبال یه چیزی بودم که توی این نمیدونم اعداد قرار نگیره، اوت اف دی باکس باشه. این دنبال این قضیه بودنه یه سه جا تجربه منم مثلا اولش فقط میگم اکت یک خراب کرد و هی اینطوری بودم که خب این که اینقدر اوت اف دی باکس نیست، مثلا اوت اف دی باکس ببینم چه جوری اوت اف دی باکس میتونم بکنم، مثلا اینجا با موشا اینجا صحبت کنم، رد کینگو پیدا کنم، بعد رد کینگ بگم و نمیشد. بعد انگار مثلا میخورد تو ذوق، در صورتی که خب منم خیلی دیگه داشتم بیش از حد قضیه رو جلو میبردم. اگر یک ایونتی بود که ما همینطوری نشسته بودیم کنار هم مثلا دی ان دی بازی میکردیم، فرق میکرد، میشد احتمالاً این قضیه جلو بود. ولی توی گیم باز یک سری جا شما محدودی. و اینو اضافه کنم و بگم که خب من علاقه به دی ان دی دارم، سشن های دی ان دی دیدم و دوست دارم بازی کنم. یه سری چیزایی که میدیدم یک اپروچ برعکسی به نسبت بازی داشتم، سر این یک سری جا خراب شد قضیه. من انگار به عنوان یک گیمر نرفتم، شاید نمیدونم، چون حس می‌کنم دارم این یه تیکر اشتباه میکنم. چرا؟ چون اول می‌خواستم بگم یک سری جا اون گیمرها اشتباه ممکنه بکنن به نسبت شکلی که کلا اکثر بازی‌ها هست و تفاوتی که بالدرز داره و بیشترین عشق و دی بازا میکنن. از این طرف ممکنه برعکس باشه، یعنی دی بازا اونقدر لذت نبرن، که بعید میدونم، که میگم دارم اشتباه میکنم، ولی اصلا امکان نداره کسی دی باز باشه راجع بهش بدونه و از این بازی لذت نبره، به خاطر اکسسیبیلیتی، به خاطر کوالیتی آف لایف های به شدت زیادی که داره و هر لحظه این بازی کوالیتی آف لایفه. یعنی شما بدونید تجربه و یک سشن دی چطور میتونه باشه، هر لحظه تشکر میکنید کامیساما رو که آقا این چیه اصلا، این از این نظر چقدر خوبه ها، چقدر کار داره برای من انجام میده، چقدر تاس داره اتوماتیک میندازه، چقدر سرعت داره میبخشه به همه چیز من و چقدر آیکون و همه چی، یعنی همه چی اصلا انگار پیچیده نیست. یعنی انقدر فضا واسهتون میذاره، انقدر دستتون راحت میکنه که همین شاید یه ذره قضیه رو بد کنه. توی کامبت گفتم میتونید اوگا بوگا برید جلو. یه چیزی که نوشتم جلوتر راجع به زلداه، حالا اشاره میکنم، الان نمیخوام حرفم تکرار کنم، ولی اینو تو ذهنتون داشته باشید. در کنار کامبت کلا راجع به ترن بیس نوشتم و مبحث دیفیکالتی و لذت استراتژی توش. ترن بیس کلا لذت بخشه، خب کلا ترن بیس
لذت بخشه. یک سری جاها محدودیت خودشو داره، مثلا تو فاینال فانتزی 16 صحبت کرده بودم که اتفاقا یکی از برتری‌های فاینال فانتزی 16 اینه که یک سری جا ترن بیس نیست و اون فایت در لحظه خیلی حس بهتری میده که نشون بده اسکیل اون فایت، اون بزرگ بودن قضیه که من دارم با یه گاد فایت میدم. ترن بیس شاید یک سری جا اینطوری نباشه، به خصوص راجع بالرز گیت 3 صحبت نمی‌کنم، کلا ترن بیس رو میگم. ولی خب ترن بیس مثل شطرنج دیگه، بیسیکلی خب شطرنج هم حالا ترن بیسه، ولی حسی میخوام بگم از این نظر که شما اگه به نظر من یه بازی بتونی یه کاری کنه که شما 2 تا قدم بعد حریفت یا خودت رو بهش فکر کنی، بازی برده. یعنی در لحظه بازی نکنی، استراتژی بچینی، چند تا حرکت مختلف بزنی که فیل نشه. بالرز گیت 3 توی اون دیفیکالتی و اون شکلی که ما رفتیم یه سر جا اینجوری نبود. یعنی اون جاهایی که این شکلی بود لذت بخش بود، اون جاهایی که اینطوری نبود واقعا من لذت رو نمیبردم. من شخص من اون لذت رو نمیبردم و نمیتونستم اونطور که باید حالش رو ببرم. از اون طرف نمیخواستم دیفیکالتی رو بیشتر کنم، چون همینجوریش هم هر لحظه ممکن بود اگه ترنم نباشه من بازی دراپ کنم. بازم میگم این چیزا که میگم خیلی تو اکت یک بیشتر شدت داره، مخصوصا که تو تجربه ما کلا طولانی ترین اکت یک. ولی کلا چیزای این شکلی نوشته شدن در رابطه با ترن بیس و اینقدر چیز نیست هست برای صحبت کردن، اینکه هر لحظه میشه رفت تو ترن بیس فلان. و یه سری جاها اصلا یه چیزی که تو پرانتز نوشتم اینه stop analyzing and start enjoying. ببینید کلا یک ظرافت خیلی خاصی میخواد یک سه جا اگه متاسفانه تجربتون مثل من باشه که بازی خیلی بیشتر لذت ببرید و یک سه چیزا رو بیشتر باید بهش دقت کنید. الان مثلا اکثر بازیات این تبلیغ رو میکنن که داستان خودت، مثلا کاراکتر کرییشن ما داریم فلان فلان فلان. من به اکثر بازی اصلا به کاراکتر کرییشن اهمیتی نمیدم. یعنی تنها جایی که من به کاراکتر کرییشن اهمیت دادم آرمور کور 6 بوده، الدن رینگ بوده و بالدرز گیت 3. بالدرز گیت 3 اصلا اولین جایی بود که من فهمیدم مثلا رول پلی آقا یعنی اینجوری رول پلی میذارن تو بازی. و اگه بری مثلا یه بازی دیگه بازی کنی که حالا اسم نمیبرم و در لحظه همه چی داشته باشی و بتونی با همه اوکی باشی، لیترال گاد بشی، خب تو در اصل هیچی نیستی. خب let the game be a game and don't save as calm. این یکی دیگه از چیزایی که نوشتم. من شخصا سیو اسکام کردم. من به خاطر اینکه توی اون ویدیو آشغال ترین ها گفتم من قبل مایندست اینو دارم که میگم آقا یه نفر توی این مرحله قرار داره که یا بازی قرار دراپ کنه یا سرچ کنه، تجربه میکنه، بهتر که سرچ کنه. من توی مرحله بودم که اکت یک اگه ترنم نبود، اگه یک سری حرکت‌ها رو نمی‌زدم بازی دراپ می‌کردم. اصلا نمی‌خواستم رندوم باشه، می‌خواستم اون مسیری که من می‌خوامو بره، چون یه کاراکتری ساخته بودم که نمی‌خواستم آرنجی توش مطرح باشه که باید مطرح باشه. یعنی آرنجی خیلی جا اون لذت قضیه است. ولی خب ریپلیبیلیتی بازی اتفاقا با اون رندومنس فانه و یک سری جا کنترل شاید اونقدر لذت بخش نباشه، چون هر خطا و کانسکونس چیزها هم یه جاهای یه گیم دیگه است انگار برای خودش. افتادی زندان، اوکی حالا این اسکیپ رومه، فرار کن. مثلا چیزای دیگه ای رو بهت میده که تو اگه گیر نمیافتادی، اگه فیل نمیدادی، اتفاقا اصلا فیل بدی لذتش بیشتره. یه چیزایی میبینی که میگه چقدر خوب شد من فیل دادم. یه سری چیزا رو ممکنه خیلی کوتاه راجبشون صحبت کنم یا حالا خیلی بیشتر، ولی میگم الان مثلا یه کلمه نوشتم کوآپ، راجب کوآپ میخوام صحبت کنم و امیدوارم اونقدر کم نذارم، ولی خب خیلی دارم تلاش میکنم که ویدیو 4 5 ساعت نشه، بتونم تو نیم ساعت نهایت 40 دقیقه جمعش کنم. تجربه کوآپ بازی گفتم تنها چیزی که یعنی توی فرست ایمپرشن هم گفتم، برای همین که اون ویدیو رو ببینید اینجا خیلی سریع میگم، تنها چیزی که اذیت میکرد این بود که آقا ما باید با هم هماهنگ میکردیم که آقا بذاریم پلیترو من باشه، نظر من سنگینی کنه و اینکه لطفاً هر کسی کار خودش انجام نده توی این دنیا، هر کسی نره با هر کاراکتری صحبت کنه و اجازه بدید من با همه صحبت کنم، نه بحث کامپلیشنیست بودن و اچیومنت هانتر و اینجور چیزا، چون اصلا خیلی بد از دست میدم تجربه رو سر هیچی. یعنی حداقل اگه قرار صحبت کنیم به من بگو، بذار لیسن تو کانورسیشن بزنم. بحث کانورسیشن شد، کانورسیشن ها حداقل کانورسیشنه، هیچی رباتیک نیست، مخصوصا به کمک اسپشیال دیالوگ ها این قضیه بهتر و بهتر هم میشه. هنوز به نظرم یه سری جا میتونه این شکل صحبت کردنه و ارتباط کامپلکس تر بشه، ولی به نظرم یه قدم عقب میافتاد اینطوری تا جلو، به خاطر اینکه هندل کردن چیزها خیلی پیچیده و عجیب و غریب میشد. در نتیجه اوکی موزیک فوق العاده است. اصلا من قبل از اینکه بازی کنم، بازی که ریلیز شد چند روز بعدش من موزیکاشو دانلود داشتم و با تقریبا خوب 60-70% موزیکاشو گوش داده بودم و واقعا اصلا چی میتونم در راستاشون بگم. صرفا میتونم یک تجربه من از موزیک دیگه الان بگم که خب ترجیح میدم ویدیو خودش درست کنم. در رابطه با کوالیتی اف لایف و اون اکسسیبیلیتی بازی بیشتر نوشتم که خب گفتم جلوتر، پس اونقدر چیز نمیکنم. در رابطه با داستان
داستان بازم اکت 1 من اونقدر نگرفت. اکت 1 باز بیشتر مشکل باهاش داشتم به خاطر اینکه با دید بدی داشتم سراغش میرفتم. داستان به شدت های فانتزیه ولی خیلی خودش رو جدی میگیره و درست این کارو میکنه. تهدید اکچولی یه تهدیده، اگه موفق نشی و نتونی جلوی اون مانستر رو بگیری تمومه. ولی این چیزی که میگم مثلا من نمیگرفت اون اکت 1 بود که چون فرصت رو نداده بودم، اینطوری بودم که اوکی من الان مثلا تهدید نیست، چه فرقی میکنه همه کاراکتر همین الان بمیرن یا نمیرن، چه فرقی میکنه کل این دنیا بین بره یا نره، چون اون ارتباطه رو باهاش نگرفتم دیگه، چه فرقی میکنه این کاراکتر با من دوست باشه یا نباشه. ولی خب احمق نبودم، در نتیجه سعی میکردم تا اونجا که میشه حتی اگه هدفم اوایلش اون شکلی پاسیفیست نبود که از اول پاسیفیست بود، کسی رو نکشم، به کسی صدمه نزنم که بذارم بازی پیاف کنه، بذارم به اون نقطه حساس و به اون اوجش برسه، کاراکترها رو به اون نقطه برسونم و لذت ببرم که این اتفاقا میافتاد. یعنی اگه شما خیلی جا فرصت بدید به قضیه کار در میاد. رومنس رو نوشتم، من رومنس نکردم ولی رومنس آپشن‌ها رو همه رو تو یوتیوب دیدم و فرصت این رو داشتم که با کاراکتر رو رومنس کنم. منتها بعضی کاراکترها رو چون رومنسشون از اکت 1 بعد شروع کنی واسه من یه ذره نشدنی بود. اینطوری بودم که خب نمیخوام، یعنی اصلا من کاراکتر رو نه میشناسم نه حس میکنم حتما باید رومنس باشه استارت کنم که بخوام بشناسمش. خب چرا باید اینطور باشه؟ حس نکردم. ولی خب به خاطر اون محدودیت‌های ذهنی اون تصوری بود که خودم داشتم و کم گرفته بودم قضیه رو که آقا بازی خیلی خوب آپشن میده، من میتونم هر لحظه که احساس کردم مثلا بد داره قضیه جلو میره، حالا سیو اسکام که هیچی، اصلا از اون صحبت عقب بکشم، چون همه چیز اینطوری نیستش که تریگر کردی پس تا تهش باید بری، اصلا اینطوری نیست. و این رومنس‌ها اصلا یه سری فوق العاده در آوردن. یکی از بهترین سیستم رومنساییه که نه به خاطر اون بخش مکانیکی قضیه، از نظر اینکه خب چجوری با کاراکترها رومنس می‌کنی و اینا، یکی از بهترینایی که من تو بازی‌ها تو کل زندگیم دیدم، به خاطر اینکه شلو نیست، به خاطر اینکه خشک نیست، بی‌روح نیست. به قول یه یوتیوبری اصلا همه چی ژنریک به نظر میاد مثل 1,000,000 تا بازی آر پی جی دیگه، ولی با همشون فرق داره، کارشو درست انجام داده. حداقل حتی اگه فرقی با اونا نداره الکی تو پر نیست، یعنی ادای اینو در نمیاره که یک چیز به خصوصیه و کارشو کاملا درست انجام میده، حتی تو همین رومنس بازی. فاک اینو باید جلوتر راجعش صحبت می‌کردم ولی خب اوکی. نوشته بودم که من یه موقعی اصلا خوشم نمیاد از روایت داستان خودم، دوست دارم داستان بقیه رو بشنوم و ازشون لذت ببرم و یک سری جاها این قضیه با اینکه خطا میزنه، ولی اینو گفتم که بگم حتی اگه اینطور باشید هم بازی کلی چیز برای اکسپلور کردن داره، مخصوصا که میتونید اصلا اوریجین کاراکتر بازی کنید. یعنی چی؟ یعنی استوریان بر فرض و با گذشته و تاریخی که اون کاراکتر داره جلو برید و واسهتون لذت بخش تر بشه پیدا کردن یک سری چیزها و درک کردنشون. هرچند خیلی خوشحالم که این کارو نکردم. کلا اصلا من آدمی ام که اینطوری هم آقا حتما قرار نیست جای کاراکتر قرار بگیری یا نقش خودتو بازی کنی. خب میتونی در کنار کاراکتر باشی، باهاش همراه بشی و داستانشو دنبال کنی، نه که حتما فکر کنی خودتی و داستان خودت لیترالی میای این حرفا. ولی این بار تصمیم دیگه ای گرفتم، گفتم اوکی کاراکتر خودم میسازم و یه داستان براش میچینم، مثل کاری که تو النین کردم و چسبید. یعنی اینجوری بودم بذار ببینم چطور پیش میره و عالی بود، یعنی اصلا دیلیورد. یک سری محدودیت ها قطعا داشتم و اگه کاراکتر اوریجین می‌داشتم که به خاطر تریت با اون رفتاری که از قبل کاراکترم برای خودش ساخته، خب کلا اصلا میباختم خودم. پس خیلی خوشحال بودم که من کاراکتر اوریجین اتفاقا نرفتم، ولی با تقریبا خوبی وقتی با کاراکتر خودم رفتم هر کاری می‌خواستم کردم. با یه گیم میگم طرفیم که الکی قول نمیده، هر کاری می‌خوای بکنی بکن و البته توی اون قالب بازی و خب این پاسیبیلیتی ها خیلی زیاده و هر کاری می‌کنی هم حس خوش و مزخرفی نمیده. حتی اگه سرجا مثلا داستان بکشه گفت کلیتش کلیشه اینجوریه اونجوریه، واقعا خشک نیست. مثلا من اومدم یه کاراکتر ساختم، آقا اینجوری کردم، گفتم آقا یه کاراکتری از دارک ارج، من نمیدونستم این گذشتش چیه، ولی گفتم که آقا من این دارک ارج رو برمی‌دارم، بالدرز گیت 1 و 2 دارم، میدونم گیم پلیشون چه جوریه، تاریخچه‌شون رو میدونم، قبلا خریدم ولی داستانشون رو نمیدونستم. اگه مثلا اسم دارک ارج تونا اومده من نمیدونستم. همه اینجوری بودن چرا دارک ارج رو برمی‌داری؟ ولی خب گفتم که آقا اسپویل کنید کنسل و اینا هیچی نمیگفتم. اینجوری آقا تو چیکار داری؟ بذار من میخوام بعد دارم تموم شد. بازی آپشنشو جلو من گذاشتی یا نه؟ تمام. آقا من دارک ارج رو برداشتم، بعد اینجوری کردم گفتم من اینو مانک میکنم، هر چیز ویژوالی ازش رو با خشونت درست میکنم، یعنی از خورناش باشه تا مثلا رنگ چشماش باشه که انگار آتیش داره میسوزه چشماش و همه چی. من این کارو میکنم، بعد مونکش میکنم که بخواد این جلوی ارج رو بگیره، پاسیفیست باشه تا اونجا که میشه نکشه. و بازی از اول اینجوری که تو اصلا بلاد خودت رو نمیتونی مثلا پس بزنی این حرفا و حتی یه اتفاقی میفته که شما میگی اوکی پس نمیشده، ولی یهو میبینی میشه و میتونی بازی رو ادامه بدی. بعد که من اون ارج خودم رو کنار گذاشتم، دارک ارج خودم رو، کاراکترم
حالت میچرتر گرفت، یه ذره زاویه فک گرفت. بعد دور چشماش سبز شد، رنگ‌های طبیعت و اینجور چیزا رو بهش دادم و اینطوری بودم که الان حتی فیزیک این آدم هم چیزی که درونش بوده از اول رو نشون میده و براش داشت تلاش میکرد و به نظر غیر ممکنه میمد ولی شد. یعنی یک سری جا تو میگی که اصلا امکان نداره این اتفاق بیفته، من نمیتونم جلوی اینو بگیرم و میتونی جلوشو بگیری یا میتونی اصلا همون کارو بکنی. و خیلی واسه من این قضیه دارک ارج لذت بخش بود. از دارک ارج لذت نبردم به خصوص، از این لذت بردم که دارک ارج بودم و تونستم جلوشو بگیرم. تونستم تا اونجا که میتونم پاسیفیست برم جلو، مونک برم جلو، دیالوگای مونک رو بگم و عشق کنم. جلوتر گفتم حواستون باشه یه جا اشاره میکنم به این قضیه که بازی یه سری جا مثل زلداست. کلا پلی دادن بالدرز گیت 3 یه سری جا مثل زلدا تیر اف کینگدوم. الان بهتون میگم چرا. ببینید یه معما جلوتون نیست که یه راه حلی داشته باشه، یه قفل جلوی شما نیست که یه کلید به خصوصی رو براش پیدا کنید، یه چالش جلوتونه. نمیدونم چطور بگم، خودتون میتونید راه حل و کلیدش رو بسازید هر جور که دلتون میخواد با وسیله هایی که دم دستتونه یا چیزایی که به ذهنتون میرسه و اگه بخواید میتونید اوگا بوگا و سطحی با قضیه برخورد کنید. و بر همین گفتم به نظرم وقتی اینطوری با قضیه برخورد کنید توی یه لولی میره که حتی ممکنه لذت بازی کم بشه و شاید اگه بگیم ضعفی در کار، تنها ضعفش همینجاست. مشکلی که شاید یک سری جا اگه دنبال کرده باشید دارم این مثالو میزنم، زلدا تیر اف کینگدوم هم داشت ولی با اکوز آف ویزدوم کاملا حلش کردن. و بازم میگم این مثالا رو میزنم توی بخش به خصوصی از قضیه که شاید نباید این کارو میکردم و الان برعکس گیج کننده تر شده حرفم و احتمالاً کانتکست و توضیح بیشتری نیازه. ولی حدسم اینه که متوجه منظور میشید. اگه نشدید من در هر صورت قراره برای این مسئله یه ویدیو مجزا درست کنم. اگر که حوصله‌اش نداشتید یا ممکنه واقعا خودم درست نکنم، کلی طول بکشه، تو کامنت یا دیسکریپشن بیشتر شرح میدم این قضیه. ولی ثبات داشتن تو مکانیک ها و مزیت این قضیه باز شما رو کمک میکنه و راهیتون میکنه با اون سمتی که باید و تا اونجا که میشه اوگا بوگا بازی نکنید و با اون آپشن هایی که بازی دستتون میده هیچ چیزای مختلفو امتحان کنید، مثل اسپیک ویف دف یا اسپیک ویف انیمال که اشاره کردم. و اینکه چطور میخواستن یه جا به خصوص بذارن این مکانیکو دیدن نمیشه و همه جا مکانیکی کار میکنه، یک ثباتی داره و حتی اگه محدود باشه دیالوگا هم باز کارشون انجام میده و این خیلی خوبه. توی قضیه اسپری زرد برای ویدیو گیم ها ثبات داشتن توی مکانیک ها یک سری جاها قضیه رو حل میکنه. اگر که من قرار یک مکانیک به خصوصی داشته باشم، اگر قرار یک برل به خصوصی رو بشکنم بعد یهو منفجر بشه، بهتره که با هر برلی که این شکلیه این اتفاق بیفته. اگه نیفته، بار دوم نشد، بار سوم نشد، من دیگه 10 بار بعدی امتحان نخواهم کرد و قطعا یک سری چیزا رو از دست میدم. ولی وقتی اون ثبات رو داشته باشی، من اونو ثابت پس ذهنم میذارم، تازه چیزای دیگر رو هم باهاش اینتراکت میکنم و سعی میکنم به شکل‌های مختلف امتحان کنم و ازشون استفاده میکنم و این کارو خیلی درست در آوردم. یک سری مسئله ها هست، یک سری صحبت ها هست، کلا به شکل‌های مختلفی با جزئیات خیلی بیشتری روشون دست گذاشتم یا براشون ویدیو درست کردم. ویدیو مجزا نه، ولی خب باید این کارو حتما بکنم و دارم سعی میکنم از اونا کمک بگیرم که اینجا صحبتامو کوتاه‌تر کنم. مثلا یک چیزی که نیازه بهش اشاره کنم و قبلا صحبت‌ها رو کردم اینه که آقا وقتی یک بازی خیلی چیز زیادی برای ارائه داره چند تا حالت داره. اصلا شاید داره از این قضیه سوء استفاده میکنه، عمدن چیزای خیلی زیاد و فیلری رو تو خودش قرار میده که اگه تو بخوای به 80% اون چیزا که بازیو پر کردن ایراد بگیری، خیلی آدم بدی هستی، دیسرسپکت داری میکنی بازیو، به یه بخشش توجه نمیکنی و میگم اصلا بعضی دفعه ابیوز میکنن و تو اصلا فرصت صحبت نمیمونه، باید راجع به کلیت قضیه صحبت کنی. یا اینکه یه حالت دیگه داره، شما لرین استودیویی، بالدرز گیتی و ریزترین چیزهایی هم که گذاشتی همش قابل توجهه و به همش میشه ایرادی کرد و قطعاً ایرادی هم میشه گرفت و چیزهایی برای بهتر شدن قضیه هست. نه اینکه مشکل داره وقتی ایراد میگیری، مثلا حواستو پرت میکنه از گرند اسکیم قضیه، ولی انقدر کانتنت داره که یک کاراکتر یهو 10 تا 20 وایس لاین داره، اگه کنار هم بچسبه تو یوتیوب میتونید برید گوش بدید و خب قطعا از توش ایراد هم میشه گرفت. پس حرفم اینه، چیزی که جلوتر گفتم، استاپ آنالایزینگ. اصلا بازی الکی تو پر نیست، صرفاً بهش اعتماد کنید، بذارید قضیه جلو پیش بره و ازش لذت میبرید. خیلی چیز پیدا میشه، خیلی چیز ریز و درشتی هست که میشه پیدا کرد و ازش لذت برد، آدم بدش بیاد و اتفاقا تو بالدرز گیت سم حتی بعضا حس فیلر توی بده، انگار یه کانسپت ساده است که گذاشتن دیگه، مثلا بیشتر بهش سابستنس ندادن. ولی حالا
حالا نکته جالبش اینه دقیقاً برای یه چیزی مثل بالدرز گیت 3 به نظرم باید به کلیت قضیه نگاه کنید و تجربه کلی اوکی باشه، چیزای ریز این ور اونور یهو لذت بخش‌تر میشه و تجربه رو خیلی کاملتر و یونیک‌تر و خفن‌تر میکنه. حالا امیدوارم بد نگفته باشم این بخش قضیه رو، و چون چندین بار راجع به مسائل مختلف صحبت کردم، از اون چیزاییه که نیاز به ویدیو مجزا داره هر بخش از حرفا، میگم انقدر کانتنت داره بازی، خب انقدر میشه راجبش صحبت کرد کلیت قضیه. ولی خب یک سری جاها واسه من حالا یکم مهبوده، یک سومش سعی میکنم وقتی فرست ایمپرشنم از DLC لنینگ که هرچند هنوز بیرون نیومده یهو 2 تا 4 ساعت و نیمه، یا برای دیویل میکر 5 من 3 ساعت ویدیو میدم، در حق بالدرز گیت 3 کم لطفی نکنم و بعداً یه ویدیو در حق براش بدم. مثلا بحثی نیست که طولانی تر باشه، ولی خب یه ویدیو یا چند ویدیو. در نهایت همین رو گفتم، متوجه تمام این چیزای ریز و درشت هستم، ولی متاسفانه یک سری جاها این بازی من نیست. یعنی من نمیتونم 100 ساعت 150 ساعت وقت بذارم و ببینم که آقا اوکی من یه سری آپشنا هم محدوده برای اینکه بخوام برگشتم سراغ بازی، یک سری چیزا برای خودم یادآوری کنم و شاید یک سری جا نمیتونم فاصله بگیرم و استراحت به خودم بدم و در نهایت کل گیم پلی هم اینه که بشینم دیالوگ انتخاب کنم یا اون بخش استراتژیش هم اونقدر چیز نباشه، من یکی دیفیکالتی رو ببرم بالاتر که خب بازم یه بحث دیگه میشه. صرف چیزی که میتونم به خودم دوباره بگم اگه برگردم عقب بخوام بازی رو دوباره تجربه کنم یا به بقیه، اینه که صرفا باید صبر کنید. یعنی اگه صبر کنید یه سری چیزا بهتون ریوارد رو بهتون میده، اعتماد کنید به بازی، بالاخره همه چیزا تو تصویر میاد وقتی به اندازه کافی جلو برن و بهشون توجه کنید. و خیلی چیزای زیادی هست که از بالدرز گیت 3 لذت بردم، فقط موزیک نیست، یه سری ویلن رو لذت بردم، یه سری کاراکترها رو انقدر خوب در آورده بودن. یعنی اصلا اینجوری که اصلا مگه میشه یه کاراکتر انقدر تفاوت داشته باشه با کاراکتر دیگه، و چیزهای خیلی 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 زیادی هست که بشه اپریشیت کردشون. من اینجا دوباره دارم اون تریکی رو میزنم که جدیدن یاد گرفتم، یک ساله میزنم تا ویدیوام کوتاه‌تر بشه. با 70-80% تعریف هایی که از بالدرز گیت 3 میشه در اکثر جاها من موافقم، کاملا اوکیه. حتی همین الانش با یکی بحث می‌کردیم میگفت بالدرز گیت 3 نباید گیم اف دی ایر میشد، باید فلان گیم میشد. حالا اسممون هم نمیبرم که درگیر این مثال ها و اسم ها نشین. من اینطوری میگم که نه، تو ریسرچ های کافی تو نکردی پس که بفهمی این چه گیمیه. خب یک گیمیه که در ترین حالت به شدت قابل احترامه، یعنی باید استادی بشه که این گیم چی کار کرده، باید هر کسی راجبش بدونه، کسی که گیمر، کسی که راجب آر پی جی میدونه، نه که هر کسی. و در نهایت اوکیه که آدم لذت نبره. من خودم از اکت 1 لذت نبردم، یعنی هنوزم بازم میخوام برم بازی کنم. اکت 1 احتمالاً اونقدر چیز نباشه، بستگی داره، شاید بار دوم سراغش برم ببینم که نه اصلا من کاملا اشتباه می‌کردم. اتفاقاً اکت 1 پیک قضیه است. بازی بین تجربه‌های مورد علاقه‌ام هست قطعاً، ولی بین چیزای فیوریت هم نیست. خیلی فرق میکنه. یعنی چیزی که من تو فرست ایمپرشن تاکید داشتم، اینجا هم یه بار دیگه میگم، اینه که بین فیوریت هام نیست، بین آل تایم هام نیست. مثلا چیزای دیگه ای دارم که واسه من خیلی پرسونال ترن. و آره همین این بخش اپریشیت کردن بالدرز گیت رو نصف بارش انداختیم دوش بقیه و خودم هم صرفا قور زدم و گیر دادم و گفتم که آره تجربه این شکلی. چیز دیگه این نمیمونه از طرف من توی اون تجربه کلی، تصویر کلی فرست ایمپرشن. 20000 بار یک سری کلماتو تکرار کردم خدای من دیگه. بالاخره سلیقه که آشغال ترشت باشه همین میشه دیگه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. نظر شما راجع به بالدرز گیت 3 چی بود؟ توی کلیت یا جزئیات قضیه شما چه چیزای به خصوصی رو خیلی دوست داشتید یا شاید بدتون اومده که نگفتید به هر دلیلی که اوکی آقا بازی وقتی 10,000 تا کانتنت داره من به 1000 تاش اشاره کنم بگم اینا آشغاله، ارزش اون 9000 تا چیز دیگه رو پایین نمیاد. در نتیجه اوکیه. اگه نظر به خصوصی داشتید کامنت رو بگید حتما. و همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.